خب بچه ویدیو قبلی فکر سمی شما رو دور تموم کردین. در خصوص برای تو بهتر است که دیگران رو کنترل کنی بود. داستان کای و تام رو گفت و تحلیل کرد. رفتار و زندگیشون رو پادزهرا رو هم گفت. بریم سراغ فکر سمی شماره 3. برونریزی خشم روش سالمیه. ملوین گرایش داشت که ناگهان کنترلش رو از دست بده. خلق تندش باعث شده بود چند شغل رو از دست بده. 2 ازدواجش به طلاق بیانجامد و ارتباطات زیادی رو از دست بده. اون میگفت من اهمیتی به این موضوع نمیدم. من نمیخوام احساساتم رو در درونم نگه دارم و هیجاناتم رو توی خودم بریزم. خواهرم یکی از این جور آدماست و سردردهای میگرنی داره. من ترجیح میدم سالم و سرزنده باشم و هیچ دوستی نداشته باشم تا اینکه عصبانیتم رو بروز ندم. بمیرم و تشییع جنازه های با شکوهی برایم بگیرم و بگویم عجب آدم دوست داشتنی خوبی بود. تحلیل: ملوین مانند بسیاری از مردم باور داره که اگر عصبانی باشد و خشمش را خالی نکند، نیروها و فشارهای هیجانی چنان بر او فشار می‌آورند که باعث میشه رگ‌های خونش از هم گسسته بشه. از این رو ملوین خیال میکنه از دست دادن کنترل روش سالم برای ابراز خشم. انکار یا سرکوب احساساتتون شاید لبخند زدن در حالی که عصبانی آزرده هستید ناسالمه. در واقع بیشتر متخصصان توصیه میکنن خشمتون رو بروز بدین و اون رو سرکوب نکنید. بهتره که خشم رو بیرون بریزید. اما بهترین راه ابراز احساسات چیست؟ آیا گمان میکنید لازمه صداتون بلند کنید، روی میز بکوبید، مشتتون رو گره کنید، پاهاتون رو به زمین بکوبید؟ اگر عصبانی هستید آیا به راستی باید با داد و فریاد با دیگران حرف بزنید؟ آیا داد و فریاد زدن موقعیت بهتری برای شما وجود میاره؟ جواب همه این سوالات نه. بیشتر اشخاصی که مثل ملوین رفتار میکنن به عنوان پرخاشگر شناخته میشن. اونها نمیدونن چطور احساساتشون رو به آرامی بیان کنن. عصبانی و خشمگین شدن و فقدان کنترل ممکنه به احساس موقت رضایت و آسودگی از واکنش تند نسبت به دیگری منجر بشه، اما بعد از اون عده زیادی به ناراحتی و آشفتگی قبل از انفجارشون برمیگردن و باعث میشه ترس و هراس در دیگران نیز میشن. اما در مواجهه با آزردگی‌های جزئی، اشخاصی هستند که به جای عصبانی شدن قاطعانه برخورد میکنن. اونها در برابر توقعات نامعقول مقاومت میکنن. آنچه را میخواهند درخواست میکنن بدون اینکه خشمگین بشن یا دیگران رو تحقیر کنن. موضعشون رو محکم بیان میکنن. به عبارت دیگه اونها خشم و دیگر هیجانات خود رو به طور جدی، مستقیم و معقول بیان میکنن. اظهارات مستقیم و سریع از نطق‌های تند و هیجانی خیلی موثرتره. مثالی مطرح میکنیم. در گفتگوهای زیر بین دنیس و جک، فرض کنید دنیس هستین. به نطق‌های تند جک و اظهارات سریع و مستقیم اون چطور پاسخ میدید؟ جک از دنیس عصبانی میشه و میگه ببخشید حرومزاده، خیال میکنی کی هستی؟ چطور تونستی منو دور بزنی و درباره کار زیادت با رئیسم صحبت کنی؟ اظهار سریع جک به دنیس: از اینکه منو دور زدی و درباره کار زیادت با رئیسم صحبت کردین عصبانی هستم. اگر میخوای با هم کار کنیم بهتره دیگه این نوع رفتارا تکرار نکنی. اظهار سریع جک خشم رو بدون سرکوبی یا انکار بیان میکنه و پاسخ دنیس بیشتر احتمال داره که مثبت باشه. با پاسخ قاطعانه نه تنها نتایج بهتری به دست میاریم، بلکه احتمال کمتر وجود داره که به سلامتیتون آسیب برسونیم. پادزهرا: تلقین‌های اصلاحی. خشم خوبه، اما بهتره با قاطعیت ابراز بشه، نه با پرخاشگری. ببخشید. از دست دادن کنترل به سود تو نیست. اگر جای او بودم دلم میخواست چطور عصبانیت نسبت به من ابراز بشه. این چیزیه که موقع جواب دادم باید از خودم بپرسم. اگر از کوره در بروم مردم و هر چیز دیگر روی من نفوذ خیلی زیادی دارن.
تنها افکار خودمه که میتونه مرا عصبانی کنه. باور مثبت مخالف این باور: برون ریزی خشم نوعی خودویرانگری است. ابراز هیجانات به طور قاطعانه روشی سالم است. فعلا